خب سلام، من محمد هستم، متخصص هوش مصنوعی. تخصص اصلی من لارج لنگویج مدل یا مدل‌های زبانی. تو ارائه امروز می‌خوایم درباره استقرار و ران کردن لوکال لارج لنگویج مدل‌های LLM بحث کنیم و سه تا ابزار اوپن سورس محبوبش، یعنی یکیش البته اکوسیستمه، یه اکوسیستم با دو تا ابزار معروف رو معرفی کنیم. خب این اکوسیستمی که احتمالاً خیلی از اگه سرکارتون با هوش مصنوعی اوپن سورس خود باشه حتما اکوسیستم هاگینگ فیس رو میشناسین. هاگینگ فیس یه چیزی مثل گیت هابه ولی برای هوش مصنوعی. شما مدل ها، دیتا ست ها و اسپیس ها، حالا اسپیس ها یه سری فضاهایی برای ران کردن دمو برای اپ هایی که ساخته میشه. حالا اینا رو هم حالا من خود سایت هاگینگ فیس رو باز میکنم و یه چیزایی ازش نشون میدم. این اکستند نمیشه همه جا بره. خب اگه بخوایم اول بریم سراغ مدل ها، سه تا چیز اصلی داره، یکی مدل ها، یکی دیتا ست ها و یکی اسپیس ها. شما مثلا میخواین یه مدل، نه فقط LLM، هر مدل هوش مصنوعی دانلود کنین، اوپن سورس استفادهش کنین یا حتی کانتریبیوت کنین، هر چیزی مثل گیت هاب دیگه. اینجا میان این قسمت مدل ها. الان این مدل های ترند روز فعلیه. این مدل مثلا از انویدیا، یه مدل اسپیچ تو تکست، اینو گفتار رو تبدیل میکنه به متن. این مدل TTS مثلا این مدل از دیپسیک که احتمالاً دیپسیک اسم شنیدین. این LLM یه هفته پیش اومده از کوئن، یکی از قوی ترین LLM های اوپن سورسه. حالا شما میخواین اینو استفاده کنین. برای استفاده کردن از LLM چند تا راه دارین. یکیش اینه که از لایبرری ترانسفورمرز، یه لایبرری که برای پایتون هست، برای جاوا اسکریپت هم هست، از اون استفاده کنین، ولی سرعتش چندان نیست، بیشتر برای فقط تست کردنه. یه راه دیگه‌اش اینه که از اون پروایدرهایی که تامینش کردن API بگیرین استفاده کنین، که دیگه API گرفتن که کاری نداره. راه دیگه‌اش استفاده از علامه‌ای که حالا میریم سراغش. اینجا که مثلا میزنین یوز دیس مدل، ترانسفورمرز بهتون پیشنهاد میده. VLLM هم تو اسلاید آخر اینم توضیح میدیم. این بیشتر برای پروداکشنه. شما میخواین یه مدل رو ران کنین رو سرورتون و سرو کنین برای مشتریانتون، اون موقع از VLLM استفاده میشه. خب اینجا من خیلی بده این مرتب ندارم دیگه. شما میتونید مدل دیگه، اسپیچ تو تکست، مدل حتی تولید ویدیو. این مثلا مدل تولید ویدیو جدیدن خیلی صدا کرده. مولتی مدال هستن که چند تا کار میتونن بکنن، هم میتونن تولید تصویر کنن، هم تولید متن کنن، هم متن به تصویر به متن کنن. خلاصه هر مدلی بخواین اصلا شرکت های خیلی بزرگی مثل IBM اینجا ارائه میده. میتونید تا هاگینگ فیس استفاده کنین، یکی از بهترین پلتفرم ها اگه بخواین از مدل های اوپن سورس استفاده کنین. ابزار بعدی که الان میخوام معرفی کنم اولاما. شما اگه میخواین خیلی ساده، رایگان و لوکال یه LLM رو روی لپتاپ خودتون ران کنین، حتی رو سرور من دارم استفاده میشه، ولی چون پارالیسمش، یعنی اینکه چند تا کاستمر رو با هم ساپورت کنه، زیاد قوی نیست، بیشتر برای استفاده شخصی استفاده میشه، ولی خیلی سرعتش خوبه و خیلی هم کار باهاش آسونه. کاری که لازمه برای استفاده از اولاما بکنین اینه که میرین داخل وبسایتش olama.com، حتی داخل ریپوزیتوری گیت هابش هم میتونین برین از اونجا دانلود کنین. اینجا میزنین گیت هاب، این ریپوزیتوری گیت هابش باز میشه، یا اینکه از همینجا تو خود سایت دانلود کنین. این فیلتر مثلا تحریم است.
خب اینجا میریم برای سیستم عاملی که لازم داریم دانلود میکنیم. برای لینوکس کافیه این کامند رو ران کنیم و خودش دانلود میکنه. برای ویندوز هم یه فایل اگزه دانلود میکنه. بعد که دانلود کردین نصب میکنین، نصب میشه رو سیستم عاملتون. رانش کنین، اینجا یه دونه علامت میاد که علما در حال ران شدن. بعد از اون حالا باید بریم مدل محبوبی که میخواین ران کنین رو پیدا کنین. برای فارسی یا کلا مدل محبوب من کلا که لوکال استفاده کنم جماتریه. مدل لاماتری هست از شرکت متا، مدل دیپسیک از شرکت خود دیپسیک. البته این دیپسیک خیلی سنگینه برای لپتاپ مناسب نیست. مدل کوئنسی هم خیلی قویه، جزو قوی ترین مدل‌ها. استفاده شخصی من خودم بیشتر جماستر و کوئنسر استفاده میکنم. حالا جماستر رو نشون میدم چجوری ران کنین. جماستر رو که باز میکنین، این الان صفحه اینجا میتونین چند تا نسخه داره. نسخه 1 بیلیون پارامتری 800 مگه، 4 میلیارد پارامتریش 3 گیگه، 12 و 27 هم داره که 27 قوی ترینشه. ولی هرچی مدل قوی تر باشه شما جی پی یو بیشتری نیاز دارید. حالا کدوم چیه جی پی یو تون باید قوی باشه که بتونید ران کنین؟ ویرمش. هر جی پی یو یه ویرم داره که در واقع ویدیو رمیه که داخل کارت گرافیک استفاده میشه. حالا با توجه به کارت گرافیک من که RTX 3050 و 6 گیگ ویرم دارم، برای تا مدل 6 بیلیون پارامتری میتونم ران کنم. یعنی 4 میتونم ولی 12 نمیتونم. الان 4 من قبلا دانلود کردم. این کلیک میکنین رو 4، اینجا خودش یه دستور مینویسه اولاما ران. اینو که تو ترمینالتون ران کنین باید ران بشه. حتی اگه دانلود هم نکرده باشین خودش خودکار دانلود میشه. این میزنین رو ترمینالتون، اینتر میزنین. اگه دانلود نکرده باشین اینجا شروع میکنه به دانلود کردن. 4 گیگ که دانلود شد بعد ران میشه. اگه هم دانلود کرده باشین از قبل مثل من اینجا دیگه الان ران شده. الان میتونم بهش پیام بدم. الان لوکال داره ران میشه. اینترنت هم من خاموش کنم این اجرا میشه. بفهم. آره الان توضیح میدم. خب الان این خودش یه پکیج پایتونی داره، یه پکیج جاوا اسکریپت هم داره و میتونین داخل برنامه‌هاتون استفاده کنین ازش. اگه جی یو آی میخواین که به صورت گرافیکی مثل چت جی پی تی ران کنین، اونجا هم اول بعد از اینکه ران کردین علامتش اومد اینجا. حالا من خودم دارم یه اپ دسکتاپ توسعه میدم براش، هنوز تکمیل نشده ولی یه اکستنشن هم کروم داره هم برای مرورگرای دیگه. یه اکستنشن هست، اینی که میزنین اگه اولما ران باشه خودش میشه اولما از رانینگ. بعدش اینجا حالا جستجوی اینترنت هم داره، اصلا این اکستنشن خیلی خوبه. اینجا حالا اون بالا باید مدلتون رو انتخاب کنین. اینجا مدلایی که دانلود کردین رو سیستم خودش لیستش نشون میده. البته تو همون کامند لاین تو ترمینال هم اگه بزنین اولاما لیست مدلای دانلود شده رو نشون میده. اینجا مثلا هر مدلی میخواین رو انتخاب میکنین. اینجا مثلا من یه مدل دارم، اینو خودم ترینش کردم، جماستر پرژن. همون جماستر رو روی فارسی بهینه‌سازی کردم که بهتر باشه. حالا اینجا بهش یه پیام که میدیم، اولین بار که پیام میدین بهش یکم سرعتش کمه ولی بعد از اون زیاد میشه. حالا من فکر کنم تو تنظیماتش جیسون مود فعال کردم، تو خروجی جیسون به من میده. نه این جماستر تولزه، این مدل اشتباه. این مدل من ترین کردم برای جیسون. بذار همون جماستر اصلی ران کن. هرچی مدل سبکتر باشه، یعنی 4 میلیارد پارامتریه، هرچی مدل سبکتر باشه و جی پی یو شما قوی تر باشه این سرعت جواب دادنش بیشتر.
به همین سادگی الان شما لوکال بدون اینکه حتی اینترنت بخواید استفاده کنید یا دیتاتون در اختیار شرکت‌های خارجی قرار بدین یا کلی هزینه دلاری پرداخت کنین، اشتراک الان چت جی پی تی چقدره؟ به تومن ایران بخواید حساب کنین $20 میشه 2 میلیون. 2 میلیون خورده دیگه. خیلی راحت رایگان میتونید رو سیستم خودتون ران کنید. مخصوصا سیستم‌های گیمینگ حتی مدل قوی‌تر میتونید ران کنید چون جی پی یوش قویه. خب اینم از اولاما. سوالی کسی نداره؟ این پیج اسیستنت، این یه اکستنشن کرومه، تو کروم استور هست پیج اسیستنت. یه چیز دیگه هم هست وب یو آی، اونم میتونید استفاده کنید. بفهم. برتریش اینه که رایگانه، اوپن سورس، دیتا در اختیار شرکت‌های دیگه قرار نمیگیره. 2 میلیون لازم نیست اشتراک بدی. نه. بسته به جی پی یو داره. اگه این 27 میلیون پارامترش ران کنی، آره از اون در همون اندازه به اشتراک بهش قدرت میده. ولی یکم برنامه‌نویسی داشته باشی، برنامه‌نویسی کنی، یا اینکه یه سری برنامه‌های دیگه هست بر پایه علماء. تو گیتاب کلی بر پایه علما برنامه هست. حالا خودم دارم یه برنامه دسکتاپ توسعه میدم، ایجنت داره، ام سی پی داره، همه چی داره، ولی هنوز تکمیل نشده، در حال توسعه است. ولی در کل خیلی استفاده میشه کرد که از چت جی پی تی حتی بهتر میشه. بفهم. سایت دارم توی شرکت، مثلا الان من دارم داخل یه شرکت کار میکنم، رو وبسایت شرکتمون میخوام که یه چت بات بسازم، یه چت بات ساده، ولی اون گوگل، اسم چت بات گوگل هم یادم رفته، از اون فیلتریم، از اون نمیتونم استفاده کنم. میتونیم از این به عنوان یه چت بات یا یه یو آی تو سایتمون اضافه کنیم؟ آره 100% میگم. خب لایبرری پایتون داره، جاوا اسکریپت هم داره، وارد میکنید تو برنامه‌ات، قشنگ همونجوری که از API اوپن استفاده میکنین از این هم میشه خب حالا مثلا اینجاست که سایتم بر پای وردپرسه، کارش نمیشه کرد؟ وردپرس؟ آره. وردپرس نمیدونم. وردپرس چجوریه؟ چی؟ میگن پلاگین داره خودش. پلاگین داره؟ بعد با پلاگین با همین سیستم میتونیم اضافه کنیم یا حتما باید اشتراک یه چیزی رو بخریم؟ همونو میشه بهش پاس البته توصیه کنم برای پروداکشن علما زیاد مناسب نیست، چون برای مولتی یوزر هندل کردن زیاد بینه‌سازی نشده، ولی حالا ارائه اسلاید بعدی درباره وی ال ال ام، اون برای پروداکشن، خصوصا برای پروداکشن ساخته شده. این بیشتر برای استفاده شخصی. کسی دیگه سوال نداره؟ بفهم. مدلی هم داره که مثلا دالی عکس طراحی بکنه، پردازش کنه برای عکس، جنریش عکس؟ برای جنریت عکس مدل اوپن سورس هست مثل فلاکس، FLUX، مدل استیبل دیفیوژن. این مدل رو میتونید ران کنید، ولی غالبا جی پی یو بیشتری از LLM میگیرن. یعنی باید لپتاپ حتی گیمینگ قوی داشته باشید، RTX 4090 چیزی 3090. برتری اولاما نسبت به LM استودیو یکی از برنامه‌های خوبه، ولی برتری اینه که اینو میتونید تو پایتون، جاوا اسکریپت، رو چیز رو API استفاده کنی، ولی LM استودیو جی یو آی بیشتر. API هم تمرکزش دوتاشون، ببین دوتاشون بر یه پایان، دوتاشون دارن از فایل GGUF استفاده میکنن و مدل ران میکنن، تقریبا رقیب هم دیگه هم هستن. حالا یه سوال دیگه هم دارم، من تو الم استودیو موفق نشدم مدل مثل استیبل دیفیوژن رو اجرا کنم و اکثرا میگفتن که اصلا کامپتیبل نیست و با الم استودیو نمیشه ران. الم استودیو برای LLM ویژن مدل هم میتونی ران کنی، ولی برای جنریت عکس نه. برای جنریت عکس یه چیزی کتابخونه هست به اسم کانفی یو آی، اونو نصب کنین میتونین باش استفاده کنین. کتابخونه پایتونی هم هست، دیفیوزرز، که البته من یه ران از فلاکس الان پوش کردم داخل گیتاب، میتونین اون استفاده کنین، فلاکس رو لوکال ران کنین. دستتون درد نکنه. دیگه سوالی نیست؟ جان
ایمیج یعنی چی؟ توی هاگینگ فیس یه بخش بود که میگفتی میتونی اسپیس ها؟ یا TTS بود یا تکست رو بکنی به ایمیج. اونو میتونی بیاریم روی اولما ران کنیم یا نه استانداردش علما جداست؟ برای LLM و ویژن مدل فقط برای اون فقط تکست. آره برای ایمیج میخوای استفاده کنیم کانفی یو آی هست ولی یکم بالا بردنش ایناش دردسره. حالا من زیاد دنبالش نگرفتم ولی معمولا کانفی یو آی استفاده میکنم. ممنون. یه نوع دیگه هم که اگه جی پی تون حالا کافی نیست میتونین از مدل اوپن سورس استفاده کنین از طریق همین خود هاگینگ فیسه. تا هاگینگ فیس که برین خب اینو من دیگه آف کنم. بعد از اینم کارتون با علما تموم شد یه کویت هم بزنین که دیگه ران نشه. خب تو هاگینگ فیس که برین یه قسمتی هست به اسم اسپیس. اینجا خود پرووایدرها میان یه دمو از اپلیکیشن ها میسازن که شما میتونین رایگان استفاده کنین. البته اینا بیشتر دموه در اون حد نیست که روزمره بتونین استفاده کنین، بیشتر برای تست کردنه. اینجا مثلا کوندنسر میتونین استفاده کنین، مدل تولید عکس هست، تولید ویدیو هست، تولید ایمیج هست. اینجا مثلا اینجا میتونین از فلاکس استفاده کنین. یه پرامپت اینجا میدین و از فلاکس استفاده میکنین. حالا چون اینقدر طول میکشه دیگه حالا من وارد جزئیات نمیشم ولی در کل توی اسپیس ها میتونین خیلی اپلیکیشن ها رایگان اوپن سورس استفاده کنین. خب بریم سراغ اسلاید بعدی. VLLM. حالا این برای استفاده شخصی بود. حالا شما میخواین مثلا به قول اونجوری که رفیقمون گفت حالا وردپرس نه، حالا بیشتر روی برنامه‌نویسی VLLM رو که استفاده کنین میان روی سرور لینوکسی بالا میارین و خیلی با سرعت خیلی بالا LLM رو ران میکنین. اگه سرورتون قوی باشه میتونین LLM های قوی تر از چت جی پی تی هم استفاده کنین و برای شرکتتون برای نرم افزارتون خیلی راحت از LLM استفاده کنین، باش ایجنت بسازین، باش سیستم‌های رگ بسازین، باش چت بات بسازین، سیستم مثل دیپ ریسرچ بسازین. تمام چیزایی که الان ساخته شده تو شما بهش دسترسی دارین. همین هر چی سایت هوش مصنوعی بگین با این شما میتونین با یکم برنامه‌نویسی خودتون بسازینش. حالا ویژگی‌های اساسیش هم اینه که یه چیز داره، یه معماری داره به اسم پیج اتنشن که باعث میشه خیلی سرعتش بره بالاتر. این یه روش جدیده که دانشجوهای دانشگاه، این خودش مال دانشگاه بروکلی آمریکا، از این دانشگاه اینو ساختن و این اپتیمایز ترین یعنی سریع ترین روشی که LLM میشه ران کرد. توی بنچمارک ها با چیزهای رقیبش، انجین های رقیبش که SGLang مثلا یکیشه، بالاترین بنچمارک توی سرعت و پرفورمنس داره VLLM. بعد یکی از خوبیاش اینه که برای کاستومرهای زیاد که میخوای ران کنی، مثلا بگو 1000 تا کاستومر داری میخوام همزمان استفاده کنن، این پاراللیسم داره و خیلی راحت با هاردور کمتری میتونی از این استفاده کنی. و اینکه با اکثر مدل ها مثل لاما، جما، کوئن با همشون سازگاره و هر مدلی بخواید میتونید استفاده کنید. حالا استفاده کردنش چجوریه؟ میان یه داکر داره، داکر کامپوز داره، بالا میارین، تنظیماتش رو انجام میدین، با کوبرنتیز هم میشه. بعد یه API ران میکنین و از اون API استفاده میکنین. API رو سرورتون که ران شد دیگه خیلی راحت استفاده میکنین، خیلی آسونه استفاده کردنش. آره اینجا چون من دیگه سرور اینا ندارم، توی خود سایت VLLM یا گیت هاب VLLM برین آموزش کامل گذاشته. این هم مقایسه VLLM و علما که علما بیشتر گفتم همونجوری برای لوکال و اسمال اسکیل و اینا، ولی VLLM برای پروداکشن و سرعت خیلی بالا. خب دیگه این هم از این تموم شد. سوالی راجع به VLLM کسی نداره؟
بفهم. میدونم بر اساس یه دیتایی ترین من میشن دیگه. نمیشنم ببخشید. تا اونجایی که در مورد این مدل ها میدونم بر اساس یه دیتایی ترین میشن. درست. چجوری میشه وقتی که لوکال اجرا میکنیم اون دیتا رو بروز کنیم؟ خب برای اینکه دیتا بدین به LLM 3 تا راه اصلی هست، یکیش رگه، یکیش کگه، یکیش فاین تیونه. حالا من یه مقالم دارم تو اینترنت سرچ بزنی فکر کنم بیاد، توی ویرگول گذاشتم. توی کانال گروه شیراز لینوکس هم منتشرش کردم، اونجا کامل توضیح دادم این موضوع، هم فاین تیون، هم رگ، هم کگ. من نمیبینم. اینجا مقایسهش کامل نوشتم. چه رفت رو ادیت. این پیشنویسش کجا برم؟ من اینجا گردنم داد گرفت. خلاصه سرچ بزنیم میاد کامل نوشتم. حالا یه توضیح خلاصه هم خودم میگم. کگ اینجوریه که برای مدل خیلی، یه سری مدل‌ها هستن کانتکست ویندوشون بالا، یعنی ورودی خروجی خیلی طولانی میتونن بگیرن. برای اونا شما میتونید کل دیتا رو بهش بدین که این البته یه راه حل دائمی نیست، فقط برای استفاده‌های خیلی کوتاه مدت کش میکنه، در واقع این پرامپت شما رو کش میکنه. رگ اینجوریه که یه چیزی به اسم وکتور دیتابیس شما دارین و دیتاتون، حالا پی دی اف باشه هر چی باشه، رو به صورت ایندکس تبدیل می‌کنین به امبدینگ. امبدینگ چیه؟ امبدینگ یه سری آرای‌های وکتوریه که در واقع یه سری عدده که معنی اون تکست ها رو ریپرزنت می‌کنه. این باعث میشه که باشه با یه سری الگوریتم‌های شباهت سنجی، سیمیلاریتی سرچ، این بیاد شبیه ترین قسمت متن رو پیدا کنه و سوال شما رو با توجه به اون شبیه ترین قسمت جواب میده. این بهش میگن رگ. توی پروداکشن اغلب این استفاده میشه، چون با توجه به اینکه مدل‌ها هر روز آپدیت میشن. حالا فاین تیون هم توضیح میدم چجوری. فاین تیون زیاد به صرفه نیست، ولی رگ یکی از پر استفاده ترین توی پروداکشنه. من خودم تا حالا 10-20 پروژه برای شرکت‌های مختلف با رگ زدم. فاین تیون حالا کمتر استفاده میشه ولی خیلی قوی‌تره. فاین تیون میاد یه پست ترینینگ میکنه، مدلی که ترین شده رو یه سری دیتای جدید بهش اضافه میکنه و آپدیتش میکنه، همونجوری که شما گفتید. این دوباره خودش روش‌های مختلف داره. فاین تیونینگ SFT داره که سوپروایزینگ، اون یه سری دیتای QA میخواد، یعنی یه سوال یه جواب، یه سوال یه جواب. حدود بیشتر از 1000 تا، بیشتر کمترین مقدارش که میشه باشه کرد 1000 تا دیتا حداقل داشته باشی، بعد QA پرم باشه، یعنی سوال جواب باشه. متن خام مثل اونجوری که رو رگ میشه اینجا نمیشه، باید حتما سوال جواب باشه. مدل دیگه فاین تیون GRPO هست که جدیدن خیلی معروف شده که این از reinforcement learning استفاده میکنه و خیلی قویه، ولی اون دوباره باز دیتاهای خاص خودش میخواد، یه سری ریوارد فانکشن میخواد. به هر حال اینا فاین تیون یکم تخصصی تره و پیچیده تره. باید حتما یه متخصص AI چیزی باشه که درست بتونه پیاده سازیش کنه. آره دیگه، رگ با رگ حتی هم رو همین علما میشه استفاده کرد. من خودم تو گیتابم یه ریپوزیتوری دارم، بیارم. اینجا مثلا من با علما استفاده کردم برای ترجمه زیرنویس فارسی، یعنی زیرنویس شما رو لوکال بدون اینترنت ترجمه میکنن به فارسی. اینجا این علما رگ، اینجا یه سیستم رگ با علما پیاده سازی کردم که شما PDF و فایل هر چی دارین آپلود میکنین، تبدیلش میکنه به امبدینگ و شما میتونید با استفاده از اون دیتا ران کنین. این بدون نیاز به حتی یک کم اینترنت هم نداره، خیلی راحت لوکال بالا میاره. دیگه کسی سوال نداره؟
باشه میفرستم داخل بود. خسته نباشید.